السلام علیکم. یکی از چهره‌های شناخته شده در بین پور پاکستان که از قوم شما تعلق داره و کسی دیگر نیست غیر از سنسی غلام علی صاحب. و سنسی غلام علی صاحب بازم بهترین جایزه کوچ سال را در بین پور پاکستان دنام خو کرد. همونطور که خودی اونجا خبر دارین که در مختلف کمپیتیشنز که ما بین ساوت ایشیا کنتریز شده بودک و مختلف جای دیگر که آوت آف کنتری بودک، شاگردای استاد غلام علی در زیاد تعداد تنیست که پاکستان را ریپرزنت کنه و بلده پاکستان گلد مدال جیت کرده بیره. و امروز بازم برای دومین بار استاد غلام علی صاحب در بین پور پاکستان بهترین جایزه یعنی بهترین کوچ را جایزه سال را دنام خو کرد. این خوشخبری را ما برای تمام قوم مبارکباد میکنم و همیشه دعاگو هستم که شاگردای استاد غلام علی همیت کوشش خود جاری بله و استاد غلام علی هم کوشش خود جاری بره تا که زیادتر بتونه دستاوردهای کلانتر و زیادتر برای پاکستان و برای قوم داشته باشه. ناگفتنم نه دوستا که سنسی غلام علی از گذشته چندین سال در بین معاشره از ما و شما بهترین کردار ادا مونه و اینا بهترین کوچ سال اگر منتخب شده بهترین کوچ در بین پورا معاشره از ما و شما است. باید ما و شما اینا را سپورت کنیم و کوشش کنیم که قد از قطعی تعلیم خورا هم جاری بلیم تا که از تعلیمی ماحول دور نمونیم و از تعلیمی میدان هم بهترین کارکردگی نشان بدیم تا که سر قوم خورا بال کده بیتنیم. و بازم یک دفعه دیگه ای خوشی را بلده تمام شما مبارکباد میدم و امید منم که مورا سپورت کنین و چینل سابسکرایب کنین تا برنامه دیگر. خدا حافظ، وقت شما خوش.